میشه برای این هستش که اوکی، اگر ما نمیتونیم بیایم بسیاری از شهرها و کتب یهود درباره این منزلگاه هایی که در 40 سال بیابانگردی که به سرزمین موعودی رسیدند و دریای سرخ رو عبور کردند، شما نمیتونید بیاید کتمان بکنید تاریخ رو و تاریخ رو بیاید دوباره بنویسید. بازنویسی تاریخ همون تاریخ نویسی هستش و نادیده گرفتن فصولی از تاریخ که ادعا بر این که داستان صهیونیستی از دهه 1880 شروع میشه با هرتل و مجارده یهودیان به یهودیان اروپایی و اشکنازی و خزری که نام آنها به این گونه میگویند و از یوغ یهودی ستیزی در از گریختن به فلسطین جایی که اکثریت اونها عرب بودن و نه یهودی آغاز میشه. نه اینطور نیست، بلکه تحریف تاریخ کسانی که از تاریخ یهودیان در این منطقه رو نادی میگیرن، در یهودا و سامری یعنی اردن هاشمی یا اهمیت اون رو دست کم میگیرن، در این مبارزه برای سرزمین، برای صهیونیسم، از نظر ملی گرایی سینیستی و اسرائیلی که چه واقع بینانه بوده که در یکایی کشورها چکسلواکی الان چکس و از همدیگه جدا شدن و کشورهایی که زیر برای قیمومیت روسیه بودن نیز به 15 کشور هر کدومشون تقسیم بندی شدن و روس شوروی تبدیل به روسیه شد و آمدند و اون رو تقسیم، همینطور که امپراتوری عثمانی رو استعمار روس و انگلیس و فرانسه آمدند و تجزیه کردن که کشورهای مثل تسانوی اردن هاشمی، کشورهایی مثل برحال سوریه و همینطور اردن سوریه که اردن مثلا 78% آنانی هستن که پلشتینیون هستن که نامشون برده شده که حاضر بودن اونجا رو در اختیار آنان بذارن که نامش اردن هاشم. اردن هاشم هستن چیه؟ از کجا آمدن؟ یه گروه بدوی هستن که بر روی 78% پلشتینی در اونجا سلطه یافتن. از طرف دیگه ما میبینیم لبنان مثلا مارونی ها، سنی ها و شیعه ها که تحت قیمومیت در موقع فرانسه بودند، یا سوریه رو در نظر بگیریم که یک گروه علوی که بحثشون تثلیث محمد و محمد علی و سلمان فارسی است که یک خیانتکار بزرگ مزدکی پیش نبوده که به ایران و ایرانی آمده با همراهی در دوران آغازین اسلامی با زور و زر و تزویر و زن ستیزی به نسل خودش رو آمده برباد داده و به خیانتی بزرگ به ایرانیان نیستش. و از این رو یکایی کشور تصنعی که ایجاد شدن من جمله عراق آمدن کتاب و تز پروفسور در آکسفورد و پرینستون بوده پروفسور الی کدوری رو آمدند و حاضر نشدن دانشگاه های علمی انگلیس به رسمیت بشناسن، برای اینکه میگفتش که اینها کشورهای تصنعی هستن که آمدن و ایجاد کردن برای اینکه بتونن در همراهی با ملیگرای یهود و عربی بیان متلاشی بکنن از درون، حجاز برای حجازی ها، یهود برای یهودیه برای یهودیان، غیره اینها رو که بتونن از این طریق ملیگرایی رو بس و گسترش بدن. و این بود که به طوری انجامید که امروزه ما بینیم کشورهای تصاری در بین 79 کشور اسلامی و عربی اسرائیل رو به این کوچکی احاطه کردن و آنچه که صحبت از بازل میشه 1880 میشه و هرسل و مجارد یهودیان اروپایی که به یهودیان شرقی پیوستند در از تاریک نگاری هست و تاریخ نگاری که با در از این 3300 رو به کنار زدن در از خیانتی هست به پژوهشگری و علم گرایی. از این دور